تا حالا به این فکر کردین شیت اکسلتون رو قفل کنید که وقتی در اختیار کاربر دیگه قرار میدین تنظیماتتون تغییر نکنه. این یکی از آیتم‌های مهمیه که توی این ویدیو راجبش صحبت میکنیم. با ما همراه شو. دوستان خوبم سلام. من لورای نجات هستم، مؤسس و مدرس آموزشگاه دانشپیشه. توی چند تا ویدیوی قبلی ما با محیط اکسل آشنا شدیم. از سربرگ هوم، پنل کلیپ بورد، پنل فونت و پنل الاینمنت رو توضیح دادیم. راجع به انواع داده ها در اکسل توی پنل نامبر آشنا شدیم. توی این ویدیو در مورد پنل سلز صحبت میکنیم. روش های مدیریت شیتمون، مدیریت سطر و ستونمون و همون آیتم جذاب قفل کردن شیتمون. بریم و شروع بکنیم. خب این جدولی که ما جلسه قبل با هم کشیدیمش. حالا بیاین و یه سری تغییرات روی سطر و ستون هامون بدیم. فرض کنید که این تاریخ رو ما اینجا نمیخوایم، پس میخوایم دیلیتش کنیم. اول باید این ستون رو انتخاب کنیم. وقتی که موس رو میاریم روی حرف انگلیسی ستون، تبدیل میشه به یک فلش مشکی رو به پایین. کلیک که بکنیم کل اون سلول، کل اون ستون انتخاب میشه. حالا روش راست کلیک بکنیم، گزینه دیلیت رو میبینیم. به همین راحتی ستونمون پاک شد. یه کنترل زد میزنم. یه راه حل دیگه هم داره. همین پنل سلز، گزینه دیلیت هست. اگه دیلیت رو باز کنم، الان هم دیلیت سل داره که فقط یه سلول رو پاک کنه، هم میبینید که دیلیت شیت کالمز برای پاک کردن این ستونمون هست. بازم دوباره دیلیت شیت کالمز رو بزنم، ستون پاک میشه. برای پاک کردن سطر هم همینطوره. یعنی من موسم رو میارم روی این عددها، یه فلش مشکی کوچیک رنگ ظاهر میشه که این دفعه جهتش رو به سمت ردیفمون هست. کلیک که بکنم اون سطر انتخاب میشه و دوباره اگه بیام تو پنل سلز دیلیت رو باز کنم، این دفعه میبینید دیلیت شیت روز فعاله که اگر بزنم شماره 2، ردیف شماره 2 حذف شد. کنترل و زد. همینجا اگر بعد از اینکه این ردیف انتخاب شد روی عدد 3 راست کلیک بکنم، گزینه دیلیت رو میبینم که به این روش هم میتونیم سطرمون رو دیلیت کنیم. اگر بخوایم یک ردیف یا یک ستون اضافه کنیم، فرض کنید اون تاریخی که از اینجا دیلیت کردم میخوام بعد از ردیف ایجاد بشه. پس اینجا من روی B اگر دوباره این ستون رو انتخاب بکنم، راست کلیک کنم و اینسرت بزنم، یه ستون قبلش اضافه شد. پس هر جا من روی هر ستونی کلیک کنم، اون ستون انتخاب میشه. روی حرفی که اسم اون ستونه کلیک میکنم، ستون انتخاب میشه. راست کلیک میکنم، اینسرت، یه ستون قبلش اضافه میشه. اگر که بخوام از پنل سلز استفاده کنیم، ستون رو انتخاب میکنیم، قسمت اینسرت رو میبینید. اگر باز کنم، باز یه دونه اینسرت سل وجود داره که یه دونه سلول تنها ایجاد کنه. حالا راجع به این صحبت میکنیم. سومین گزینه اینسرت شیت کالم هستش. دقیقا گزینه هاش خیلی شبیه قسمت دیلیت، فقط اینجا کلمه دیلیت رو داریم میبینیم، اینجا کلمه اینسرت رو داریم میبینیم. خب اینسرت شیت کالمز رو میزنم، یه ستون اینجا اضافه کرد. نام کالا در واقع B بود، شد C. یه ستون B اضافه شد. برای ردیف هم همینطور. فرض کنید که بین 3 و 4 میخوام یه دونه اضافه کنم. اینجا کلیک میکنم، میام اینسرت، این دفعه اینسرت شیت روز فعاله. کلیک میکنم روش، یه دونه ردیف بالا اضافه شد. یا الان اگر اینجا ردیف CD آموزشی رو انتخاب کنم، راست کلیک کنم، اینسرت کنم، یه ردیف بالاش اضافه شد. خب اینا رو کنترل زد بزنم. فرض کنید که توی این خونه من کلیک کنم، یه چیزی بنویسم 22. خب حالا این 22 رو انتخاب میکنم. وقتی که میام توی اینسرت، اگر اینسرت سلز رو بزنم، میخوام یه دونه سلول تنها ایجاد کنیم. یه پنجره باز میشه، میگه خب وقتی میخوای یه دونه سلول تنها ایجاد کنی، من کدوم یکی از این کارا رو بکنم؟ دو تا گزینه آخرش entire row و entire column هستش. یعنی اینجایی که من کلیک کردم، یه
ردیف کلی یا یه ستون کلی ایجاد کنه. بیاید با هم امتحان کنیم. اول یه ردیف کلی entire row. اوکی. ببینید این 22 رو آورد پایین، بالاش یه ردیف کلی ایجاد کرد. کنترل Z، دوباره insert cells entire column. اوکی. این 22 رو بردش سمت چپ، اینجا یه ستون کلی ایجاد کرد. حالا بریم اون دوتا گزینه اول. insert cells. این پنجره باز میشه. گزینه اول shift cells left. خیلی هم سخته تلفظش. یعنی که اون سلولی که ما انتخاب کردیم میخواد یه سلول جدید ایجاد بکنه، اون رو شیفتش کنه به سمت چپ، هولش بده به سمت چپ. من اوکی میکنم، اینجوری میبینید. من فقط انتخابش نکرده بودم. مثلا این اولی رو انتخاب کنم shift cells left. اوکی. ببینید این الان اومد یه دونه سمت چپ، اینجا یه سلول خالی اضافه شد. اگه این هم ببینید کلا سلولامون یه دونه اومدن سمت چپ. بذار بهتر توضیح بدم. یعنی من داخل هر کدومشون یه حرفی بنویسم. اینجا A, B, C, D, E, F. اینجوری بهتر میبینید که چه اتفاقی داره میفته. الان من C رو انتخاب میکنم، میام insert cells، اولی رو میزنم shift cells left. اوکی. ببینید همشون از C به بعد یه دونه شیفت پیدا کردن به سمت چپ، اینجا خالی شد. خب کنترل Z، insert cells، این دفعه shift cells down، یعنی شیفتشون کنه به سمت پایین. اوکی. این C اومد پایین، بقیه‌شون اومدن پایین، اینجا یه دونه خالی ایجاد شد. معمولا همون entire row یا entire column بهتره که خب حالا اصلا راحت ترین روشش همینه که ما اگه بخوایم یه سطر یا ستون کلی اضافه بکنیم، سطرمون رو انتخاب کنیم، راست کلیک و insert، یا حالا از همون سطر یا ستون اضافه کنیم دیگه. ولی خب به هر حال اینا هم هستش، شاید یه روزی نیازتون بشه. خب پس insert و delete رو گفتیم. دو تا گزینه دیگه هم هست اینجا. ببینید insert sheet. ما تو ویدیوی اول راجع به اضافه کردن شیت صحبت کرده بودیم. اینجا هم یه روش دیگه برای اضافه کردن شیت. الان من اگر insert sheet بزنم، این پایین رو ببینید، ما یه شیت فروردین داریم، یه شیت اردیبهشت. حالا من insert sheet رو میزنم، رو اون شیتی که هستیم میاد و یه دونه، من الان رو شیت چی هم؟ شیت اردیبهشت بودم دیگه، یه دونه میاد قبل شیت 5 رو اضافه میکنه. اگر هم همین به اضافه رو بزنیم، باز شیت اضافه میکنه. خب معمولا بعد از اون شیتی که هستیم اضافه میکنه. همینجا اگه تو دیلیت هم بیایم، باز دیلیت شیت داریم. رو خود شیت هم اگه راست کلیک کنیم، دیلیت رو داریم. از همینجا من اینو دیلیت میکنم، دیلیت. شیت 5 از اینجا انتخاب میکنم، از اینجا دیلیت میکنم، دیلیت شیت، دیلیت. خب این از این دوتا دستور insert و delete. یه نکته بچه‌ها بهتون بگم، من هر موقع که یه شیت اضافه میکنم، شما میبینید که شیت من از سمت راسته، ولی قطعا شیت شما از سمت چپه. حالا اگر بخواید دستی تغییر بدید، میایید توی سرورگ پیج لی‌آوت، زبانه پیج لی‌آوت، اینجا توی پنل شیت آپشنز یه دونه گزینه هست شیت right to left. الان من اینو زدم، شیتم مثل شما شد، یعنی از سمت چپ شد. A و B و C اومد سمت چپ. اگر دوباره بزنم میاد سمت راست. چرا برای من همیشه سمت راسته؟ من تنظیماتش رو تغییر دادم. یعنی اومدم توی فایل، آپشنز و اینجا توی ادوانس یه گزینه هستش اینجا دیفالت دایرکشن. یعنی اگر بخوام دقیق بهتون بگم، این خطای توسی رو میبینید، اینا گروه بندی های اصلیه دیگه. از بالا که نگاه کنید یه سری خطای توسی رنگ هست، مثلا گروه کاتوکوپی، تنظیمات مختلف اکسل هست. میایید پایین تا برسید به گروه دیسپلی، یعنی این خط توسی دیسپلی هستش. بعد پایینتر اینجا جهت دیفالت یا پیش‌فرض رو میتونید انتخاب کنید. من چون بیشتر فایلایی که ایجاد میکنم فارسیه، پس پیش‌فرضش رو گذاشتم رایت تو لفت که همیشه اون شیتی که ایجاد میکنه از سمت راست باشه. اگر شما فایلتون بیشتر انگلیسیه، بذارید رو همین لفت تو رایت بمونه و هر سری که خواستید فارسیش کنید این مسیر رو طی کنید. پیج لی‌آوت، شیت رایت تو لفت.
خب گفتم این نکته رو هم تو پرانتز بهتون بگم که سوال براتون پیش نیاد دیگه چرا بر من سمت راسته. خب برگردیم به پنل سلز از سربرگ هوم. راجع به اینسرت و دیلیت صحبت کردیم. حالا بیایم قسمت فرمت. اینجا گزینه‌های بیشتری داریم. همون جدولمون بیاریم. خب گزینه اول رو هایت هستش. من اگه بخوام اندازه سلول ها یا حالا سطح و ستون ها رو تغییر بدم، یه روشش چیه؟ اینه که موسم رو بیارم بین حروف اسم سلول ستون ها، مثلا بین دی و سی. شکلش که تغییر کرد درگ کنم. به این شکل میتونم اندازه ستون ها رو بزرگ یا کوچیک کنم. بین عددا اگه نگه دارم و درگ کنم میتونم اندازه سطر ها رو تغییر بدم، بزرگ یا کوچیک کنم. ولی شاید شما اینجوری دوست نداشته باشین، یعنی بخواین که عدد وارد کنید، دقیق باشه. در این حالت میایین توی همین پنل سلز، فرمت رو باز میکنید. اولی رو هایت، دومی کالم ویدث. اولی ارتفاع سطرمونه و این کالم ویدث عرض ستونمونه. بریم با هم امتحان کنیم. خب من این نام کالا رو کلیک میکنم. ارتفاعش الان 57 پیکسله. من میذارم 57 پوینت، یعنی 57 نقطه است. من میذارم مثلا روی 20. خب اوکی. میبینید که باریک شد. اگر بخوام بیشترش کنم میذارمش روی 40. حالا میام روی کالم ویدث، الان 27 میذارمش روی 15. میبینید که ارزش کمتر شد. خب حالا یه گزینه رو ما راجبش صحبت کرده بودیم تو ویدیوهای قبلی، مثلا این که این قیمت کل بعد از تخفیف من کوچیکش کنم اینجوری. نوشته ها توش جا نشده بود. برای اینکه یادآوری کنم گفتیم که میتونیم بیایم موسمون رو بذاریم بین H و I، به جای که بگیریم و درگ کنیم دبل کلیکش کنیم که اندازش به صورت اتوماتیک منطبق باشه بر نوشته های داخل سلول. حالا من اینو کوچیکش میکنم، کلیکش میکنم، میام توی فرمت. یه گزینه داریم اوتو فیت کالم ویدث. اگه کلیک بکنم این همون کار رو داره میکنه، یعنی همون دبل کلیک هست. برای ردیف هم همینطوره. من اگه اینجا دبل کلیک کنم الان اندازه در واقع ارتفاع سطرم متناسب میشه با نوشته. حالا یه دور دیگه بزرگش میکنم، کلیک میکنم داخلش، میام پنل سلز، گزینه فرمت، اوتو فیت رو هایت رو میزنم. بازم همون دبل کلیک هست. خب یه گزینه داریم دیفالت ویدث. اینجا داره اندازه پیش‌فرض رو نشون میده بهمون، یعنی این 8 خورده‌ای که نشون میده اندازه پیش‌فرض ستون ها هست. اوکی. اما قسمت بعدی، پس تا این گروه نگاه کنید اسمشون سل سایز بود، سایز و اندازه ستون ها بود. اینجا ویزیبیلیتی، دیده شدن یا دیده نشدن حالا سطر، ستون و کل شیتمون، یعنی مخفیش کنیم. hide and unhide. خب ببینید hide rows, hide columns. hide یعنی مخفی کردن سطر، مخفی کردن ستون، مخفی کردن کل شیت. unhide هم که برعکسشه دیگه، یعنی از حالت hide درش بیاریم. فرض کنید که این قیمت واحد رو ما میخوایم هایدش کنیم. میایم روش ستونمون رو انتخاب میکنیم، میایم توی فرمت، اینجا هاید کالم میزنیم. شد نام کالا، تعداد. دیگه اینجا دیده نمیشه. وجود داره ها، پاکش نکردیم. بعدا اگه بخوایم ببینیمش اینجا هستش، ولی فقط مخفی شده موقتا. اگه من چند تا رو هاید کنم، یه روش دیگه هم بهتون بگم. انتخاب میکنیم، ستون رو راست کلیک میکنیم، هاید. چند تا از این ستون ها رو من هاید میکنم. حالا اگه بخوام همه رو با هم آن هاید کنم، ببینید اینجاها رو نگاه کنین، اینجا خطای ضخیم‌تر شده، یعنی داره نشون میده که اینجاها مخفی شدن. این خطا باریکه ولی اینجاها خطاش ذره ضخیم‌تر، نشون میده این محدوده ما ستون مخفی شده داریم. این محدوده رو اینجوری من انتخاب میکنم، حالا روش راست کلیک میکنم، آن هاید، یا از همینجا فرمت unhide columns، همشون رو از هاید در میاره. برای ردیف هم همینه، هیچ فرقی نداره. فرض کنید ردیف 2 رو میخوایم مخفی کنیم، راست کلیک، اول انتخاب سطر، راست کلیک هم روی خود شماره ردیف، یعنی روی این عدد 3 راست کلیک و هاید.
یا مثلا این عدد 5 ردیف 5 رو انتخاب میکنم، فرمت هاید اند آن هاید و میام اینجا هاید روز. دوباره اگه خواستم از حالت مخفی درش بیارم، اینجا میبینید که ضخیم شده خطاش. این محدوده رو انتخاب میکنم، راست کلیک آن هاید. خب تکراریه دیگه، صفر و ستون مثل همه، یکیشو بگم یکی خودتون میتونید انجام بدین. و یه گزینه دیگه داریم، هاید شیت. الان شیت اردیبهشت دیده میشه، یعنی کاربر میتونه فروردین رو ببینه، میتونه بیاد اردیبهشت رو ببینه، یا این شیت 7 که خالی هستش. حالا من میام تو اردیبهشت، دو تا کار میتونم بکنم. رو همین اردیبهشت راست کلیک کنم، هاید بزنم، یا اینکه از همینجا فرمت هاید آن هاید و هاید شیت رو بزنم. اینجا ببینید فروردین رو داریم، شیت 7 هم داریم، ولی دیگه اردیبهشت رو نداریم. برای اینکه دوباره آن هایدش کنیم، میایم توی فرمت، همین گزینه، اینجا آن هاید شیت رو میزنیم. یه پنجره باز میشه، میگه کدوم یکی از اینایی که هاید شده رو میخوای برش گردونیم. بذارید من یه دونه دیگه از این شیت ها رو هم هاید کنم، فروردینم راست کلیک میکنم، هاید. خب حالا این دفعه دوباره میام فرمت، آن های شیت رو میزنم. الان ببینید دو تا رو داره میگه. میتونم با کنترل جفتشون رو انتخاب کنم، یعنی کلید کنترل رو نگه دارم، جفتشون رو کلیک کنم، اوکی کنم که جفتشون برگرده. میتونم فقط یه دونه رو انتخاب کنم، اوکی کنم. الان اردیبهشت آن هاید شد. قسمت بعدی ارگنایز شیت هستش، مدیریت شیتمونه. یه دونه رینیم شیت داره، بذارید شیت 7 رو انتخاب کنیم، بیایم اینجا رینیم شیت. الان من اسمشو میذارم خرداد. جلسه اول این کار رو کردیم با یه روش دیگه، گفتیم که کافیه که روی شیتمون راست کلیک کنیم، رینیم بزنیم، اسمشو میذاریم تیر. خب قسمت بعدی موو اور کپی شیته. من یه شیت دارم، مثلا شیت اردیبهشت، میخوام تمام این جدولم رو تو شیت بعدی هم، تو شیت مثلا مرداد هم داشته باشم، بعدا بیام فقط این نام کالاش رو تغییر بدم. پس دوباره نمیرم بکشمش، روش راست کلیک میکنم روی اردیبهشت، موو اور کپی رو میزنم، یا از اینجا یا همینطور که تو اردیبهشت هستم میام از پنل سلز فرمت موو اور کپی رو میزنم. فرقی نداره، در هر حالت این پنجره باز میشه. اگه بخوام فقط مووش کنم، یعنی اردیبهشت رو بیارم بذارم آخر بعد از تیر، خب اینجا کافیه که انتخابش کنم. مثلا میخوام این اردیبهشت کجا قرار بگیره. اگر که ببینید اینجا نوشته بیفور شیت، یعنی شیت قبلیمون چیه. اگه موو تو اند رو بزنم، یعنی میاره میذاره آخر. بذارید امتحان کنیم با هم. اوکی، الان اردیبهشت رو آورد گذاشت آخر. بذار شیت فروردینم بیاریم، آن هاید فروردین. اوکی، خب حالا فروردین اومد، خرداد و تیر و اینا هستن. من همینجوری هم میتونم اردیبهشت رو درگ کنم، بگیرم یه فلش کوچیک ظاهر شد بیارم بندازم اینجا. یعنی به این روش هم میتونیم جابجا کنیم، یا اینکه راست کلیک کنیم و موو بزنیم. اگه بخوایم کپی کنیم، یعنی همون مثالی که اول زدم، تمام متن اردیبهشت توی مردادم هست، فقط یه سری تغییرات داره. این موو تو اند رو که زدم، تیک کریت ا کپی هم میزنم و بعد اوکی میکنم. حالا اردیبهشت سر جاش موند، اسم این شد اردیبهشت 2، راست کلیک میکنم رینیم و اسمش رو عوض میکنم. روی این شیتا وقتی راست کلیک میکنیم یه تب کالر داره که رنگ میتونیم بهش بدیم. فرض کنید تابستونی ها رو قرمز بدیم، مثلا مرداد، تیر، و بهار رو بیایم سبز بهش بدیم، خرداد، اردیبهشت. از همینجا دوباره تو فرمت هم همین گزینه هستش، تب کالر. اول برم تو فروردین، حالا بیام توی فرمت، تب کالر. تب هم که گفتیم یعنی زبانه، یعنی سربرگ، و رنگش رو بهش میدیم. خب حالا برسیم به قسمت جذاب ماجرا، یعنی اونجایی که ما میخوایم شیتمون رو قفل کنیم که هیچ کس نتونه تغییرات ما رو دستکاری کنه.
حالا یه وقتی هست فقط میخوایم ببینه هیچ کاری نکنه، یه وقتی هست میخوایم فقط بعضی از سلول ها رو بهش اجازه بدیم که توش دیتا وارد کنه. ببینید به طور پیش‌فرض این لاک سل برای همه سلول ها فعاله. من رو هر سلولی که کلیک بکنم اینو باز کنم میبینیم که سلول قفله. خب پس سلول قفل هست ولی ما پسوردی بهش ندادیم. اگه ما پسورد بدیم دیگه اون سلول قفل میشه. حالا به چه صورت؟ الان این شیت اردیبهشت رو من میخوام پسورد بذارم. تو همین فرمت پراتکت شیت رو انتخاب میکنم. میگه پسورد تو اینجا تایپ کن. خب این پسورد بهش میدم. اینجا میگه که به یوزرت میخوای اجازه بدی که چه کاری انجام بده. یعنی هر اجازه هر دسترسی رو اگه بهش بدیم اینجا میتونیم تیک بزنیم. مثلا ببینید این دوتایی که اول تیک خورده به صورت پیش‌فرض select locked cells، یعنی بتونه انتخاب کنه سلول هایی که قفل شده است رو. select unlocked cells، سلول هایی که قفل شده نیستن رو هم بتونه انتخاب کنه. بقیه‌اش دیگه تیک نداره، یعنی فرمت نتونه فرمت کنه، فونت بده، رنگ بده. فرمت سلز خونه ها رو، فرمت کالمز ستونا رو نتونه اندازه ستونا رو تغییر بده، بزرگ کنه کوچیک کنه. فرمت روز ردیفار نتونه تغییر بده. اینسرت کالمز، اینسرت روز، اینسرت نتونه بکنه، یعنی یک ردیف یا سطر جدیدی نتونه اضافه کنه. اینسرت هایپرلینک نتونه لینک ایجاد کنه، پیوند ایجاد کنه. دیلیت تیک نزنیم دیلیت نتونه بکنه. سورت. ببینید همه کارهایی که تو اکسل میتونی انجام بدی اینجا تیکشو اگه بزنی اون طرف میتونه انجام بده، اگه تیک نزنی نمیتونه. یعنی اگه حتی میخوای انتخابم نتونه بکنه این دوتا تیک رو برمیداری، ولی اگه انتخاب برات اوکی باشه تیکشو میذاری بمونه. خب اوکی. میگه دوباره پسورد رو وارد کن. یه دقیقه صبر کنید. این بالا نگاه کنید، اینو من کنسل کنم. این بالا این دستورا همه فعاله دیگه، یعنی من هر کجا میام اینا رو میتونم کلیک کنم. مثلا بیام تو این خونه کلیک کنم و رنگش رو تغییر بدم. اینو دقت داشته باشید. حالا فرمت پراتکت شیت، پسوردم رو وارد میکنم. اوکی. دوباره میگه پسورد رو وارد کن که این باید دقیقا مثل اون باشه. اوکی. خب این بالا ببینید همه چی قفل شد. یعنی من اینجا اینم باز میکنم باز قفله. فقط آن پراتکت داره که اگه پسورد داشته باشم میتونم بازش کنم، وگرنه الان من فقط میتونم انتخاب کنم. میخوام اینجا دبل کلیک کنم نمیتونم که دبل کلیک کنم بکشمش، یا مثلا اینجا بیام چیزی وارد کنم. میبینید تا اومدم یه نوشته وارد سلولم کنم میگه که نمیتونی این کار انجام بدی، فقط میتونم انتخاب کنم. حالا بذارید بریم آن پراتکتش کنیم، پسورد رو وارد کنیم، اوکی بکنیم. الان این دستورا فعال شد و من میتونم متن وارد کنم. حالا اگر که موقعی که میخواستم پراتکتش کنم اینجا این تیکارم برمی داشتم، اوکی دیگه الان انتخابم نمیتونم بکنم، هیچ کاری نمیتونم بکنم. خب فرض کنید که شما میخواین این جدول رو بدید به یک کاربری، بگید این اطلاعاتش رو وارد کنه، مثلا موبایل خودش رو وارد بکنه، حالا یه سری از سلول ها رو فقط بتونه وارد بکنه. پس چی کار میکنید؟ این قسمت موبایل رو انتخاب میکنید، میرید تو فرمت لاکش رو برمیدارید. خب حالا اینا دیگه قفل نیست، یعنی رو اینا بیا اینا قفل نیست، بقیه سلول ها قفله، بقیه سلول ها قفله. حالا پراتکت شیت رو میزنیم، هیچ کاری هم نتونه بکنه، فقط آنلاک رو بتونه انتخاب کنه دیگه. اوکی. پسورد رو دوباره وارد میکنیم. اوکی. خب الان نگاه کنید جاهای دیگر نمیتونه انتخاب کنه ولی اینا رو میتونه انتخاب کنه. الان موبایل هم میتونه وارد کنه. بذارید ببینیم حالا اینا رو میتونه تنظیمات دیگه انجام بده؟ نه، فقط میتونه دیتا وارد بکنه. پس اگه یه فرمی درست کردیم، یه مثلا حالا جدولی بود که قرار در اختیار کاربر قرار بگیره و نمیخوان هیچ تغییراتی توش داده بشه، فقط اطلاعات رو وارد کنه، این بهترین روشه. پس ما از اینجا ما دسترسی داریم که فقط این شیت رو قفل کنیم. یعنی اگه خواستی شیت فروردین رو قفل کنی بیای تو شیت بعدی ببینید شیت اردیبهشتمون قفله کامل.
نمیتونه انتخاب کنه، نمیتونه هیچ کار دیگه بکنه، ولی شیت فروردین بازه. شیت فروردین رو اگه بخواد قفل بکنه دوباره همین مراحل رو باید بره. اگه دوست دارید که بدونین چه جوری کل ورکبوکمون رو قفل بزنیم روش، اینو براتون یه ویدیوی جداگونه میذارم. اما توی قسمت فرمت یه دور دیگه ما اینو بازش کنیم. آخرین گزینه رو هم بگم بهتون، فرمت سلز هستش که وقتی کلیک میکنیم یه پنجره باز میشه. قبلا این پنجره رو دیدین زمانی که نامبر رو بهتون یاد میدادم، اومدیم توی این علامت دلار و این مور اکانتینگ رو که زدیم اینجا تونستیم ریال رو پیدا کنیم. اگر هم از همین قسمت پایین پنل نامبرز این فلش رو بزنید همین پنجره باز میشه. جزئیات بیشتر انواع داده ها و حالا اطلاعات یک سلول هستش. ما چون که با جزئیاتش توی ویدیوهای دیگه آشنا میشیم، اینجا فقط بدونید که این فرمت سلز همین پنجره رو دوباره بر ما باز میکنه. خیلی نمیخوام ویدیوها طولانی بشن که خسته بشید. پس ما این جلسه فقط راجع به پنل سلز صحبت کردیم برای اضافه کردن یا دیلیت کردن سطر و ستون، و تو قسمت فرمت هم برای اندازه سطر و ستون، مخفی کردن یا از مخفی خارج کردنش، مدیریت شیتمون که بتونیم شیت اضافه کنیم، اسمش رو عوض کنیم، شیت ها رو جابجا کنیم و اینکه بتونیم یه دونه شیتمون رو قفلش کنیم. بچه‌ها اگر که این ویدیوها رو دوست دارید برای ما کامنت بذارین، ما خوشحال میشیم که پیام‌های شما رو بخونیم، بهمون انگیزه میده. اگه سوال دارین تو همون کامنت ها ازمون بپرسید، حتما جواب میدیم. و اینکه ممنون میشم که لایک بکنید. موفق و پیروز باشید.